تماشای اون اول جون خودمونه. در دو هفته گذشته که شهرهای شمالی کشور در آغاز فصل زمستان با قطعی و کمبود گاز مواجه شدند و مردم به اعتراض علیه دستگاه فاسد آخوندی اعتراض کردند، دامنه این بحران روز به روز و ساعت به ساعت گسترده تر شده و به سایر منابع سوخت مثل نفت و بنزین رسیده و خطر مرگدار جاده ها را در نوردیده است. دو هفته قبل پاسدار احمدی نژاد به جای حل مشکل مردم به نحو مسخره‌ای آنان را دعوت به پوشیدن لباس گرم کرد. به نظرم اگر هر کدوم از ما درجه شوفاژمون رو یا درجه بخاری رو یه 3-4 درجه 5 درجه کمتر بذاریم، در داخل ساختمون داخل منزل یه مقدار لباس‌های گرم بپوشیم، 20 روزی ما اوج سرمایی است که این بگذره. با افزایش سرمای هوا که گاه در برخی از استان‌های کشور نظیر اردبیل به 29 درجه زیر صفر و گلستان به 17 درجه زیر صفر میرسد، قطعی و کمبود گاز، کمبود نفت و بنزین مردم را در زمینه راه اندازی وسایل گرمایشی و پخت و پز حتی برای نانوایی ها، همچنین در زمینه مسافرت های داخلی و بین شهری، کار و اشتغال با مشکلات بسیاری مواجه کرده است. این وضعیت به خصوص بر محرومین و فقرا بیشترین فشار را وارد می آورد. بر اساس برخی گزارش ها تنها در تهران طی روزهای اخیر حداقل 25 کارتن خواب در سرما جان خود را از دست دادند، اما آماری از سایر شهرها در دست نیست. صفهای طویل مردم برای تهیه چند لیتر نفت یا یک کپسول گاز گاه به صدها متر می رسد. در جاده ها بیش از 40,000 نفر بر اثر فرسودگی جاده ها و نبود امکانات بین راهی اسیر برف و کولاک شدند و بیش از 21 نفر تا کنون بر اثر سقوط خودرو و یا تصادفات سنگین جان باختند. میزان خساراتی که بر مردم طی 2-3 هفته گذشته بر اثر قطع گاز، نفت و بنزین و کشتار در جاده های غیر استاندارد به وجود آمده گواه آن است که رژیم آخوندی در 29 سال حاکمیت خود نه تنها هیچ اقدامی برای مواجهه با کشور حادثه خیز ایران نکرده، بلکه زیرساخت‌های اقتصادی ضروری برای چنین مواقع ایرانی تخریب کرده است. تراگیر کردیم از حدود حوالی 8 صبح تا 11 تعداد مختلفی تلفن زدیم، 110 118، هر کی که به تونسیم هر کجا زنگ زدیم که کمک بکنید، خواهشان ما رو بیایید 200 متر، فقط 200 متر، ولی ما اون ور پیس بودیم و باور کنید که چون برودت و سرما به حدی بود که شما از ماشین بیرون می اومدید و چند قدم می خواستید بگیرید، خب کاملا به اصطلاح یخ می زدید.